به نام خدا، عرض سلام و ادب خدمت شما. امیدوارم که حالتون خوب باشه و تا به این لحظه از مطالعه در زمینه کنترل ارتعاشات خسته نشده باشید. آرزوی موفقیت برای شما. خب ما توی سلسله مباحثی که تو اون تایتل ها داشتیم، تایتل های خیلی کلی که خیلی کاربردی بود، امروز اختصاصاً به بحث انرژی هاروستینگ میپردازیم، چون به موضوع اصلی ما یه جورایی نزدیکه. من سعی میکنم که در مورد انرژی هاروستینگ، حالا جدای از این که باید بر اساس ببینیم اصلا انرژی هاروستینگ چقدر میتونه این مسئله نزدیک باشه، گاهی اوقات دوستان چاه انرژی رو با برداشت انرژی اشتباه میگن. برداشت انرژی میگه همون انرژی هاروستینگ، یعنی بهره وری، یعنی بهره مند شدن، استفاده کردن. حالا اینا فرقاشون چیه؟ ببینید هاروست، اگه شما توی فرهنگ لغت یا دیکشنری لاینمن آکسفورد ببینید، حالا بذارید من اینا رو فرقاشون رو بگم چون خیلی میتونه کمک بکنه. هاروست ببینید به این صورت می‌نویسن، هاروست. Harvest. خب ببینید من معنی لغویشو بگم، هاروست رو شاید کمتر شنیده باشید، بعد بریم اینو وصل کنیم به موضوع پایان‌نامه و حالا بحثایی که اون لابلا هستش رو اینا رو انجام بدیم که دست آخر به این نتیجه خوبی برسیم. ببینید میگه که the time when crops are gathered from the fields or the act of the gathering them. میگه زمانی که شما میخوای محصولی رو برداشت بکنی، برداری از یه زمین زراعی، از یه زمین کشاورزی. یا در تعریف دومش میگه که the amount or quantity of the crops that have been gathered. میگه میزان یا کیفیت که از crops یعنی محصولات، کیفیت و یا اون میزان و حجمی که میخوای از محصولات رو برداشت کنی بهش میگن هاروست. انرژی هم همینه. انرژی در واقع همون تعریف دومشه، the amount or quality of the crops. حالا crops اینجا میشه انرژی، از جنس انرژی، از نوع فیزیکی و فرمت انرژی. حالا اینو ما چرا اومدیم مطرح کردیم؟ ببینید منظورم در واقع انرژی هاروستینگ هست. ما یه بحثی داریم اسم سینک انرژی، یعنی چاه انرژی. یه بحثی دیگه داریم اسم انرژی هاروستینگ. این دوتا علیرغم اینکه توشون انرژی هست، یعنی در واقع داره یه ترانسفورمیشن یا یه در واقع انتقالی، یه نقل و انتقالی توی بحث انرژی میشه، علیرغم اینا ولی متضاد هم. ببین چقدر جالبه. شما چاه انرژی رو به وجود میارید. ببینید توی درس سیالات، به خصوص سیالات 2، بحث سینک و سورس بود. نمیدونم یادتون هست یا نه. سینک و سورس یعنی چشمه و چاه. اساساً چشمه و چاه همین سینک انرژی و انرژی هاروستینگ. حالا چرا این حرف رو دارم میزنم؟ ببینید ما چاه انرژی رو به وجود میاریم که انرژی رو از سیستم بگیریم، نه اینکه به سیستم انرژی بدیم. یعنی مثلا فرض کن موتور یه ماشینی داره کار میکنه، نوسانات بیش از حدی داره. ما این نوسانات بیش از حد رو ازش میدیدیم، این که به صورت عادی این کار بکنه. درست شد؟ اینو بهش میگن در واقع چاه انرژی. مثل این میمونه که شما اومدی یه چاه فاضلاب درست کردی که همین فاضلاب ها بره اونجا. یعنی این در واقع یه منبعی بشه، یه محلی بشه برای جمع آوری کردن این انرژی های ناخواسته یا یک در واقع خروجی های ناخواسته. حالا در
سیستم‌های کنترلی معمولا اینجوریه، خروجی‌های ناخواسته. البته خب آنسرتنتی هم میگن، نامعینی. حالا ما با این حالا کاری نداریم. در اون طرف ماجرا میگیم آقا یه چیزی داریم، یه پدیده‌ای داریم، یه مسئله‌ای داریم به نام انرژی هاروستینگ. انرژی هاروستینگ میگه چی؟ انرژی هاروستینگ میگه که خب تو میخوای اگر از سیستمت انرژی داره، حالا یه انرژی نهان داره، یه انرژی پتانسیل داره، یه انرژی نهفته داره، من برم این انرژی از دل این بکنم بیارم ببرم یه جای دیگه استفاده بکنم. این میشه انرژی هاروستینگ. انرژی هاروستینگ اصطلاح جدیدی نیست. سینک انرژی یا چاه انرژی اصطلاح جدیدی نیست. اما اینکه چرا الان رو شده اون جای بحث داره. ما حالا وارد اون نمیشیم. من مثال ساده بزنم. توربین های باد چند ساله توی دنیا داره کار میکنن؟ خدا میدونه. یعنی توربین های آبی که خیلی قدیمی هستند، نمیدونم، من تاریخچه‌اش رو واقعا نمیدونم. اینکه توربین های آبی که قدیم مثلا توی چین باستان، چه میدونم توی خیلی از جاها بوده، خب اینو برای چی؟ خب این همون انرژی هاروستینگ بوده دیگه. چی میگفتم ما مثلا بیام مثلا سد رو برای چی میساختن؟ خب میگفتم ما بیام توی رودخونه یه سدی بزنیم، آبو پشتش نگه داریم، این آب یه نیروی فورس خیلی زیادی داره، از اون استفاده کنیم، توربین بچرخونیم، برق تولید کنیم. این شد مثلا یه انرژی هاروستینگ. حالا اون طرف ماجرا ما اومدیم دیدیم که خب انرژی به نوع خودش خب خیلی جاها میتونه ضرر برسونه. اومدن در واقع مثلا میگم خودرو، دیدن این خودرو اگر یه روزی بیفته توی چاله‌ای، بیفته توی مثلا با یه مانعی برخورد کنه، خب سرنشینان صدمه میخورن. ما بیایم یه کاری کنیم سرنشینا صدمه نخورن. اومدیم از چی استفاده کردیم؟ یه سری کمک پنرهای استفاده کردیم که این اکسل ماشین، یک اتاق ماشین در برابر اون مانع یا اون چاله یا اون حالا حفره یا هر چیز دیگه‌ای از خودش یه رفتار نرمتری یا فلکسیبیلیتی بیشتری نشون بده. اونجا اومدیم اون انرژی رو یه جورایی، حالا نمیشه گفت هدر، ولی انرژی رو یه جورایی دفع کردیم، نذاشتیم سرنشینان خودرو آسیب ببینن از این مسئله. برای اونجا اومدیم از سینک انرژی. بس این چیز جدیدی نیست، اما اون چیزی که جدیده این که میان ببینید سینک انرژی یعنی که آقا ما یک کمک پنر بیایم اضافه کنیم حالا به هر سیستمی، اما اینکه اون سیستم کانتینیوس سیستم باشه یا سیستم دیستریبیوشن سیستم باشه، یا سیستم باشه گسترده باشه، مثل ورق پلیت، مثل ورق و مثلا تیر و پوسته و خرپا و اینا دیگه اونجا خب کار نشده دیگه. الان میخوان دنیا داره روش کار میکنه که به یه جایی برسونه این مسئله. که حالا تو بحث مکانیک سیارات سینک و سورس، همون چشمه و چاه که یه جورایی میشه تشابه و آنالوژی داد به این که چاه انرژی یا مثلا بحث انرژی هاروستینگ هست، اونجا دیگه خیلی با دیتیل و جزئیات بیشتری روش کار میکنه. خب اینو ما گفتیم. من حالا خیلی در واقع مشتاقم که یک مقاله الان به ذهنم اومد، یه مقاله برای شما پیدا کنم که از دو دیدگاه نگاه کنیم. این که انرژی هاروستینگ رو چه چیزایی پیاده شده و ببینیم آیا علیرغم این که اومدن انرژی هاروستینگ اون سیستم ها پیاده کردن و انرژی رو گرفتن، مثلا بردن توی برق و چه میدونم مثلا جای دیگه استفاده کردن، آیا توش میتونه یه سری انرژی های اضافی وجود داشته باشه که ما نیاز به دمپ داشته باشیم؟ چی میخوام بگم؟ میخوام بگم یعنی که به طور همزمان هم سینک انرژی داشته باشیم هم انرژی هاروستینگ داشته باشیم. آیا این معنا داره؟ مثلا این منطقی هست یا نه؟ چجون که دو تا چیز متضاد کنار هم دیگه باشن و به هم دیگه آسیب نرسونن؟ خیلی
هماهنگ و خیلی محترمانه با هم برخورد. آیا داریم یه چیزی؟ این یه چالش قشنگیه. حالا اجازه بدید ببینیم که اصلا میتونیم پیدا کنیم یا خیر. ببینید energy harvesting from wind and water. ببینید همونجوری که میتونی انرژی بگیری همونجوری ممکنه ضرر و زیان داشته باشه. ما میخوام ببینیم آیا میشه اون ضرر و زیان ها رو بیایم با دمپینگ حل کنیم یا نه. اصلا معنایی نداره اصلا ما بیایم انرژی هاروستینگ رو از طریق حالا اینا باید دونه دونه با هم ببینیم. تا از بینشون یه دونه رو سلکت کنیم. اینا مفاهیمی هستن که خیلی میتونه کمک کنه. یعنی اینو من به طور جد دارم میگم، خیلی میتونه کمک کنه شما رو توی یه جاهایی ببره که بتونید خودتون ایده پرداز بشید، اصلا خودتون بتونید کارآفرین بشید، یه سیستمی رو تولید کنید، یه کاری بکنید که بتونید یه کمک حالی باشید برای جامعه بشری. بنابراین این مطالعات رو صرفاً به این نبینید که حالا جلسه دفاعی رو برید بگذرونید و حالا جلسه دفاع هم یه اطلاعاتی داشته باشید که بتونید اساتید رو قانع کنید از صحبت کردنتون. نه، به نظر من این چندان کار حرفه‌ای نیستش. یعنی صرفاً منجر به این میشه که خب شما جلسه دفاع رو با خوبی و خوشی میگذرونید. یه خورده بیایم نگاهمون رو وسعت بدیم بهش. اصلا پدیده های رزونانس چه خوبه که شما بیایید پدیده رزونانس مثلا مثل این پدیده رزونانس بگید، شما بیایید پدیده رزونانس از انرژی هاروستینگ استفاده کنید. یکی از انرژی هاروستینگ هایی که خیلی الان کاربردیه همین خورشیده، نور خورشید. امروز ما می‌بینیم یک سری سیستم‌هایی رو درست می‌کنن و افراد می‌تونن البته بریسن، یه سری ساپورت هایی هستن که افرادی که مثلا یه سری ضایعات آسیب دیده، مثلا جسمشون آسیب دیده، مثلا تو راه رفتن یا دستشون، این بریس ها رو که میبندن به خودشون، داخل این بریس ها البته این تو بحث مدیکال انجینیرینگ، مهندسی پزشکی، اینا باعث تولید برق میشن، یه ولتاژ رو تولید میکنن که میتونی ازش برای شارژ موبایل استفاده کنی. الان این یه نمونه که overview of human walking induced، یعنی القا شده، اون میزان القایی که میده. حالا ببینم بازم، حالا اینو فکر کنم بیشتر باید توی کتاب توی حالا اون PDF هایی که پیدا کردیم
من بشینم یه بررسی بکنم ببینم که آیا مثلا این توربینای باد که دیگه هستن. حالا من خیلی علاقه‌مندم که ما اینا رو داریم، خوشبختانه تو ایران داریم که از باد و نور خورشید و آب و باد و حالا باد که گفتم خیلی مثلا راه رفتن آدم ها و اینا. حالا شما توجه بکنید سر هر چهارراهی بالای چراغ راهنما رانندگی معمولا حالا هست. البته تو خیابون خیلی هاشون برای چراغ ها هم استفاده کردن. یه سلول خورشیدی رو گذاشتن دقیقاً رو به آسمونه و تو روز وقتی آفتاب بهش میخوره، حالا جایی میذارن که آفتاب خیلی بهش بخوره، اون نور خورشید رو خودش جذب میکنه، تو خودش منبع ذخیره داره، اون ولتاژ رو تو خودش ذخیره میکنه، بعد تو شب از اون انرژی اون ولتاژ استفاده میکنن چراغ مثلا روشن. حالا یه چراغ مثلا چیز هست، یه چراغ در واقع راهنما رانندگی، چراغ آب پیاده است یا چراغ خیابونه دیگه، فرقی چه یه جا استفاده. یا این یه نمونه دیگه ای که مثلا استفاده میکنن. حتی اینا دیگه خیلی های تکه، خب ما از این که خارج بشیم مثلا این سولار هست، ترموالاستیک هست، ارتعاشات هست دیگه، خیلیه دیگه. حالا من اصلا بخوام این رو مثال بزنم باید خیلی وقت واسهش مد نظر قرار بدیم که اصلا به نظر من منطقی نیست. خب قبل اینکه ما ببینیم recent advance in energy harvesting technologies for structural health monitoring application، این خیلی به کار ما نزدیکه. خب انرژی هاروستینگ اینجا که چیزی نداریم. یه چند تا مقاله پیدا کنم. اون مقالاتی که جلسات پیش با هم دیگه بررسی کردیم رو دارم مطالعه میکنم که یک سری نکاتش رو هایلایت بکنم که اونو یه جلسه مجزا در مورد اون بحثای اکتیو سمای و پسیو کنترل رو چه بدونم اونایی که بحث نکردیم و در موردش مثلا لوپ سیستم و چه میدونم دیستریبیوشن سیستم و کانتینیوس سیستم، اینا رو همه رو دارم مطالعه میکنم. یه مدت وقتی رو میخوام که اونا مطالعه بشه، کامل دیتکت بشه با یه اطلاعات کاملا به روز و اطلاعات خیلی جامع. اون اطلاعات به شما کمک میکنه که سر جلسه دفاع خیلی ازش استفاده بکنید. بنابراین اونا رو جدی بگیرید. حالا خدمت شما عرض کنم که یعنی مالا مقاله خوبیه. New Advances in Energy Harvesting Power Conversation، تبدیل قدرت، تبدیل انرژی. بنابراین اینا رو هم من پیدا بکنم جلسه آینده، حالا جلسه آینده یا جلسه بعدترش در مورد این هم توضیح میدیم. چون خیلی کار داریم مجبوریم که یه خورده با سرعت عمل بیشتری ما رو ببریم جلو. مثلا مباحث اینترنتی یا مثلا ما نیازی نداریم storage for rechargeable wireless sensor networks، چون زیاد به بحث اون نزدیک نیست. از دانلودش اصلا خودداری میکنیم. Application of low power energy harvesting solutions in the railway field, a review. این مثلا تو حوزه راه آهن ازش استفاده میکنه. حالا اینم بحث جالبی میتونه باشه. آفرین.
بحث جالبی بود. خب حالا اینی که دیگه نمیتونیم reincarnation اولین بار این اصطلاح رو میبینم تا حالا ندیده بودم. reincarnation in the ambience devices as networks with energy harvesting. مثلا که چه حوزه‌ای هست. اینا خیلی جالبه. حالا اینم یه بحث جدیدیه که حالا من باید ببینم، دیتیلش رو ببینم، خیلی هم زیاد هست، 19 صفحه است. ولی خب اینم بحث قشنگیه، میتونه کاربردی باشه. یا Energy Harvesting and Storage Materials, Devices and Applications Volume 3. خب اینم یه بحث دیگه است. البته این یه دوره است، یه دوره از نشری است که حالا چاپ کرد. حالا اینو به دردم نمیخوره. Energy Harvesting Technologies for Achieving Self-Powered Wireless Sensor Networks in Machine Condition Monitoring Review. اینم خیلی نزدیک به کار ماست. Energy Harvesting for Electronic Devices NAV Piezoelectric Energy Harvesting State of the Art and Challenge. اینم بحث قشنگیه. در مورد پیزوالکتریکا دیگه فرصتی نشد من توضیح بدم، چون اساسا نیازی هم نداریم، چون بحثمون چاه انرژی هست، نیازی به پیزوالکتریک نیست، چون که پیزوالکتریک معمولا بیشتر تو مباحث، البته در حال حاضر از پیزوالکتریک برای سینک انرژی هم استفاده میکنن. یعنی یک سری مقالاتی که البته میگم مقالات هنوز عملیاتی نشده، یعنی کار اکسپریمنتال روش انجام نشده، ولی اومدن سینک انرژی رو با پیزوالکتریک وصل کردن. اینم بهتون بگم. ولی چون بحث خود پیزوالکتریک بخواد باز بشه، اون خودش یه دنیای دیگه ای رو داره، ما فعلا وارد اون مبحث نمیشیم. به خاطر همین اگرم اینجا ما یه گذرا توضیح میدیم، فقط به خاطر اینکه شما اطلاع داشته باشید که بله مثلا یه سنسور اکچویتوری به نام پیزوالکتریک هم هست. ما زیاد داریم، ما از لحاظ سنسور اکچویتور زیاد هستن. اساسا خود دمپر و فنر هم نقش اکچویتور رو بازی میکنن و معمولا پیزوالکتریک، اینم بهتون بگم بحث رو از پیزوالکتریک بیان بیرون. مقالاتی که رو بحث پیزوالکتریک داده شده اینا معمولا تو حوزه در واقع اکتیو وایبریشن کنترل هست. ما اینجا اکتیو وایبریشن کنترل چون نداریم نمیتونیم وارد بشیم، چون اگه وارد بشیم اونجا مباحث کنترلر رو اینا میاد وسط و به خاطر همین نمیخوایم مثلا وارد اون مباحث بشیم. خب Energy Harvesting for Low Power Sensor Systems، اینم بد نیست. اینا رو من باید ببینم کامل، بعد به شما بگم که اینا بحثای قشنگی که نیاز پیدا میکنید. بنابراین صحبتایی که اینجا میشه، توضیحاتی که من میدم رو لطفاً یه یادداشت برداری بکنید، چون بعداً میتونه به شما کمک بکنه که یه سری دیتای آماده تو ذهنتون داشته باشید. Theory of the Energy Harvesting from the Heartbeat، ضربان قلب، including the effects of the pleural cavity and respiration. حالا اینم بد نیست. Energy harvesting to power the rise of the Internet Things. خب این که یاد دیدینش. Rechargeable Sense Networks. نه. Energy harvesting for autonomous system. این بحث قشنگیه. معمولا تو بحث ربات و اینجور چیزا از این استفاده میکنه. بحث بعدی Applications of Energy Harvesting Technologies in Building. این بحث خیلی جالبی که فکر میکنم ژاپنی ازش دارن استفاده میکنن. خب با اینم کاری نداریم، اینم چندان به دردمون نمیخوره. Development of biomechanical
Energy Harvester که اینم یه شاخه دیگه از بحث انرژی هاروستینگ هست. اپتیکال انرژی تو بحث نور هست. اپتیکال انرژی هاروستینگ smart materials based micro actuator use vertical multi junction PV cell. بحثش خیلی حرفه‌ایه اینجوری که معلومه، چون من هیچ اطلاعاتی در مورد PV cell ها ندارم، ولی اینا خیلی کمک میکنه ها، یعنی واقعا جدی بگیرید. Power management in energy harvesting sensor networks, advanced energy harvesting methods. خب البته خوب بودینم. RF energy harvesting system and circuits for charging wireless. این بحث مخابراتی که ما اطلاعاتی نداریم و منصرف میشیم. خب unique thermal up diffusion in non-fluidic salinity gradient energy harvesting. نمیدونم بحثای هیت ترانسفر فکر می‌کنم. بله این مقاله میگه electromagnetic energy harvesting using a glass window. اینم بحث جالبی میتونه باشه. Energy harvesting for self-powered wearable devices. wearable devices wear یعنی لباس پوشیدن، یعنی پوشیدن یه چیزی، حالا ماسک، لباس یا عینک. توی حوزه مهندسی پزشکی اساسا wearable devices زیادن، خیلی زیادن، حالا از لباس ورزشی و کفش و کتونی بگیرید تا دیگه مواسی. این بحثش اونجاست. حالا بذارید من یه توضیح اجمالی از دل اینا بکشم بیرون، بهتون بگم خیلی بهتون کمک میکنه که دید پیدا کنید نسبت به مسائل، حتی نسبت به انرژی هاروستینگ. خب Global Energy Harvesting Market Key Drivers, Concentrate and Challenges Research. با این هم درد مورد میخوره. بعدی Multiple Input Energy Harvesting System for Autonomous نمیدونم چیه IoT and Nodes. خب بعدی میگه که Vibration Energy Harvesting for Wireless Underground Sensor Networks. این مثلا یه نمونهش. میگم انرژی هاروستینگ علیرغم اینکه نقطه مقابل سینک انرژی هست، کاربردش به وفور از قدیم بوده، ما خودمون حواسمون نبوده اسمشو بگیم انرژی هاروستینگ، یا اصلا اصطلاحی درست نشده بود براش. میگه sliding mode contact electrification based triboelectric electromagnetic hybrid generator for small scale biomechanical energy harvesting. نه زیاد. خب اینم چی بود؟ 11 باور غلط در مورد انرژی هاروستینگ. خیلی جالبه. انرژی هاروستینگ گرون نیست. اینا فکر میکنن گرونه. انرژی هاروستینگ is a fine in principle but hard to implement in practice. انرژی هاروستینگ فکر میکنن سخت اگه بخوام پیاده سازی کنن. این باور غلطه. باور غلط بعدی the aesthetics of the end application will suffer. میگه در طراحی کاربردهای انرژی هاروستینگ رنج زیادی باید کشیده بشه. Harvesting energy is unreliable. یعنی انرژی برداشت انرژی باورپذیر نیست. You can't generate enough energy for wireless applications. میگه برای کاربردهای مخابراتی تولید انرژی مفهوم صرفه نیست. باور بعدی خیلی جالبه. Energy harvesting take up more spaces. انرژی برداشت انرژی میشه برای خیلی از فضاها کاربرد براش جا داد. It's really hard to do. خیلی سخت انجام دادنش.
این باور غلطه ها، نه اینکه حالا ما از خودمون بگیم. It will impact the end user's experience. میگه تأثیر میذاره در کاربردهای شخصی، یعنی کاربردهایی که یوزر یا کاربر داره. میگه که it just puts the burden of energy somewhere else. میتونه این یک بار اضافی باشه، یه باری باشه برای انرژی که اونجا داره تولید میشه. یعنی منظور یه جورایی موی دماغ باشه منظورش. It is not required by law. یعنی چی؟ میگه نیازی نداره به قانونی. It is not a 24/7 solution. میگه که راه حل 24/7 یعنی چی؟ راه حلش این نیست 24 ساعته در هفته کار کنه ها. آره دیگه میگه که it would be harder to point to an energy harvesting transducer. transducer یعنی مبدل، یعنی انتقال بده این انرژی. That doesn't work 24/7. فکر کنم 24 ساعت در هفته است. این 11 تا باور غلط بود. خیلی جالب بود. بسیار فکر میکنن که A review of human-powered energy harvesting for smart electronics, recent progress and challenges. باید ببینمش. Integrating multiple energy harvesting systems for Department of Defense application. این برای سیستم‌های نظامیه. حالا این جای خودش بررسی داره. اینو کتابش رو دیدیم. میگه که Insights on the Worldwide Energy Harvesting Industry to 2025 featuring Kim Betts, ABB and PowerCast among others. خب Energy Harvesting System Market, Energy Harvesting System اینا چیزا بود. یا بیشتر بحث منیجمنتشه. اینم دیدیم. خب من اینا رو با اجازه شما دانلود کنم که بعدا مطالعه کنم. که بتونم مطالعه کنم و به شما یه آیدیای جدید بدم. خیلی از این مقالاتی که شما تو اینترنت میبینید مثلا تو کنفرانس چاپ شده، چه میدونم مثلا مجله ژورنال نشریه خیلی مجله خیلی تاپی نیست یا اصلا تاپ نیست یا اصلا خیلی ضعیفه، ولی محتوایی که طرف توی اون مقاله ریلیز کرده و منتشر کرده خیلی کمک میکنه به شما یه سری جرقه هایی تو ذهن شما میزنه که شما میتونید کار جدیدی انجام بدید. بنابراین این مسائل رو جدی بگیرید. خیلی دست کم نگیرید. این از یه چند تا فیلم هم از تو اینترنت ببینیم که خیلی خیلی به ما کمک میکنه که نگاهمون نگاه وسیع‌تری نسبت به مسئله بشه و خب
این که حالا دانلود بشه یه خورده خب اینا معمولا بد لینک هستن و باعث میشن که شما نتونید مابقی کاراتون تو اینترنت انجام بدید. خب اینم که نمیاره. انرژی هاروستینگ. خب من اینو حالا فعلا پازش کنم چون سرعت رو به شدت آورده پایین. من اونا رو بعد از اتمام این جلسه دانلودش میکنم و تلگرام. قدیم یادتون باشه پیرمردا و آدمای سن بالا و مسن می اومدن ساعتاشون میگفتن ساعتاشون با نبض دستشون کار میکنه. این در واقع از نبض دست شما انرژی میگرفته. مثلا خیلی ساده انرژی میگرفته، اون انرژی رو میبرده به عنوان در واقع باتری ساعت استفاده میشه. بشر تو بحث انرژی هاروستینگ خیلی از مرزهای علم رو در نوردیده و حالا بذارید من مقالات رو بررسی بکنم بهتون اینجا کامل بگم که اصلا ما به کجاها رفتیم تو بحث برداشت انرژی.
خب فکر کنم کافی باشه. خب کافی. خب ببینیم به دردمون میخوره دیدنش. Hello everyone, this is Daniel Nunez with OneStopEnergies.com. Today I'm going to show you a free energy work in the progress. So let's check this out. We're using vortex coils today, and let's look up on the roof. That's an old antenna. That's a plane, but that's an old antenna, and that old antenna is not being used because nobody uses that type of television antenna anymore. So what we're doing here is we're running that wire down from the antenna over down this way into our PoE Mini. And what's happening here is that we're collecting the energy from the antenna with this little simple circuit for rectifying radio wave signals. So what we're doing. این در واقع اومده از ارتعاشات آنتن استفاده کرده، آنتنی که برای تلویزیون وصل میشد قدیما، و اونو برداشته گفته که این میزان انرژی داره تولید میکنه و میتونیم ازش استفاده بکنیم. بریم بعدی. Some people use the sun to harvest it. Other people use flowing water. However, a source that not many people look at is sound. Sound contains energy. And in this project, I will attempt to harvest it and see just how much energy I can get from passing cars. بشر توجه کرده، کاربردی کرده مثلا. ببینید. To begin, I will actually go backwards and begin with the parts already made, and then describe why they were made that way. With all the hardware laid out on the table, start by placing the oscillator between the two base plates and begin bolting all to them. When reassembled, it must need to be firmly tightened to decrease the vibration dampening, which will mean more power. A full bridge or rectifier will be used to convert the oscillator's AC voltage into DC. In this test circuit, I attached the wires from the oscillator to the rectifiers and then to a pair of LEDs to see if the system would work. Sure enough, when strain is applied by flicking the end of each of the oscillator's beams, the corresponding LED would light up. This begs the question, how much power can this device actually make? Well, we can find out with these. Let's start by imagining the system as a basic circuit, where the DC comes from the oscillators and the rectifiers, remembering that the voltage in is still DC, shown here with actual recorded data. If values are given to the resistor and capacitor, a plot can be made using this equation. This equation shows that no matter the input voltage, big or small, the curve on the timer isn't a problem since I'll use it by flicking the oscillator opposed to speed limit of 35 miles per hour. After I collected that, I performed a fast Fourier transform or FFT to get the frequency domain of the signal. From the frequency domain, we can see what frequencies have the higher amplitudes. To take advantage of the higher energy within those frequencies, an oscillator would need to have a corresponding resonance frequency. For my experiments, I made a few oscillators to operate at a few different frequencies. To determine the beam length for its natural frequency, this expression can be derived from Euler's-Bernoulli's beam theory equation for a beam with a rectangular cross-section. And finally, Q is the density of this frequency. 200 Hz frequency sweep will be played over 20 seconds to the oscillators. The voltage for this experiment was measured from the piezoelectric wafers to see the instantaneous voltages. Knowing frequency as it corresponds with time, a voltage and frequency graph in any of the nylon oscillators. For the field experiment, the device was taken next to a busy road where its voltage was measured with an Arduino for 10 minutes for each oscillator. The code is linked below. Reviewing the voltages on the capacitor, the polynomial was roughly 0.2 volts. به همین سادگی. اینم جالبه که توی فکر می‌کنم لندن پیاده کردن.
خب اینو ببینیم. Hi, so a friend of mine suggested this to me. His name's Jason Witt. And after watching the video on the wind generator that we did, that was the one based on strings and the Aeolian harp, and this is it here. He said, well, what about if you did that? And when we made the rubber fridge as well, we twisted the coils there. Twist. Now, this is based on the artificial muscle video there. You just fix one end. As you spin it, it begins to twist up. When it's twisted the most it can, it'll lay another twist over that. You to spin that coil will grow outwards, and that is the supercoil where it is a coil on a coil. Now when we let that go, it will unspring, but it will retain its coil-like shape. Sorry. And there we go. One supercoil, or if you like, artificial muscle. That's how artificial muscles are made. And we'll make one of those to go on our bridge. Actually, we'll probably do the bridge without the bridge. And now, with the bridge. If we stuck these things on bridges, there's enough energy harvested from testing. And that's what struck me as they would have made a contribution. But we saw that it made absolutely no contribution at all, but when muscle. Very simple thing to make. You do have to be a little careful, don't go at it really quickly. You can spin it up quite quickly at first, but as it begins its supercoiling, spin it quite slowly or it'll just snap, and that is the voice of it. What I did was the Aeolian harp. Jason had a look at it, had a think about it, made a suggestion, we tried that. Electromagnetic Vibration Energy Harvesting Device. این در واقع از ارتعاشات انرژی میگیره. این چنین نمونه دستگاهی رو توی آزمایشگاه ارتعاشات داشتیم. خب ما قبلی که اینو ببینیم میتونیم ببینیم. PaveGen is generating energy from people's footsteps. Every time people walk, our technology captures their kinetic energy and turns it into electricity. The more people walk, the more power we can create. We've got operations in about 9 countries at the moment. We've installed about 200 sites around the world. So that goes as far as in Korea, we're powering Kia motor factories. We're also in Nigeria powering soccer pitches. Rio de Janeiro, we've been working on a number of public infrastructure projects there. And recently, the US has been huge for us. We've got a great saturation globally, and now it's about focusing on the core verticals that are going to give us growth. It's not just about power, is it? You've got a whole thinking about how it generates power, data, and engagement as well. Yeah, so I think the energy space is really tough, and we know that. So we have an energy source, it's an off-grid power. So, for example, one footstep will give you about 20 seconds of light on an LED fitment. But what it does as well is we're producing data. So for retailers, it's heat mapping, it's knowing where people mechanic based on how many steps you make. So if you make for cars to drive over. The big challenge is roads. There's no reason why 24, 36 months. No one. پذیر و فراموش نشدنی. خب اینا رو داشته باشیم انشالله آنتراک و بعد آنتراک ادامه فیلم رو می‌بینیم و در موردش رو صحبت می‌کنیم. خب در ادامه بقیه فیلم رو می‌بینیم. حالا بحث هاروستینگ رو توی این پارت تمامش کنیم و
به مابقی ماجرا بپردازیم. خب این بحث ترمو الکتریک انرژی هاروستینگ. ترمو الکتریک انرژی هاروستینگ معمولا برای همون لباسای ورزشی یا بریس هایی که در واقع استفاده میشه توی مهندسی پزشکی، یا گفتم حالا تو بحث مثلا امروز توی کتونی ها، یا خیلی راحت بگم ساعت های اتمی که قدیم بود در واقع پیرمردا استفاده میکردن، اینا همشون جزء همون بحث ویربل یا ترمو الکتریک هستن. خب بریم جلوتر حالا اینو ببینیم. خب ببینید آلومینیوم هیت سینک، اینا توی کامپیوتر خیلی ازشون استفاده میشه دیگه. حالا من بحث الکتریکیشو کار ندارم، میخواستم فقط ببینم به صورت اکسپریمنتال آورده پیاده کردیم. ببینید مثلا طرف دستشو گذاشته روی اون هیت سینک، گرمای دستش توسط حالا اون سنسور حس میشه و اینجا توسط یه لامپ LED ما میبینیم اون گرمای دستش هست. گرمای دستش هم معمولا به خاطر حالا جریان خون و ایناست اجرایی، یا زنده بودن اون جسم انسانه که باعث میشه یه چنین گرمایی ساطع بشه. ببینید در واقع از سینک انرژی، ببخشید انرژی هاروستینگ اینجاست، یعنی از گرمای بدن ولتاژ بگیریم. ببینید تو بحث‌های انرژی هاروستینگ کافیه که ولتاژ گرفته بشه، یعنی ما بتونیم با یه سازوکار و مکانیزمی ولتاژ رو بگیریم. ولتاژ وقتی گرفته بشه دیگه نمیشه تبدیل کرد به هر چیزی که دلمون بخواد. حالا باهاش برق رو تولید کنیم، ببخشید باهاش لامپ رو روشن کنیم، باهاش مثلا خودرو رو شارژ کنیم، موبایل شارژ کنیم، یا و کلی حالا اپلیکیشن های دیگه. اینو ببینیم حالا این چیه؟ اینم در واقع یه جور ترمو الکتریک هست. تو موضوع پایان نامه این نکته رو بهتون بگم، الان ذهنم اومد. تو موضوع پایان نامه بحثی که انجام شده، بحث های تکی که در اصل اگر بخواد به طور اکسپریمنتالی انجام بشه، شما نیاز داری به یک مدل الکترومکانیکالی که بتونی یه سازوکاری رو فراهم بکنی که اول سنس بکنی کجا بذاری این فنر و دمپار و جرم رو، بعد حالا بر اون اساس بیای ولتاژ بگیری و ببینی که خب اینجا کجا ولتاژش بیشتره، سنسور رو ببخشید اون لومپ پارامتر و اون جرم فنر دمپر رو دقیقاً تو همونجا قرار بدی. بس این نکتهش اینه. ولی حالا در حالت کلی ما فعلا صرف نظر کردیم از حضور سنسور. حالا اینا بحثای الکتریکی ما زیاد کاری باش نداریم، تخصصیه. میخوام ببینیم که پیاده سازی که انجام شده دقیقاً چیه. خب این حالا یه بردیه که هم ببینیم ما از لحاظ مکانیکی اینو چی متوجه میشیم. کاربرد مکانیکیش چی هست؟ حالا این یه سری لحنکاریایی هست که انجام میشه، ما با اینا کاری نداریم. خب این کلن این هم یه جورایی همین بحث ویربل هست، این که از گرمای دست حالا اون گرما رو
انرژی از یه صورتی به صورت دیگه تبدیل میشه دیگه. اینجا کاملا میشه مثلا دید. خب اینا یه سری سنسورن، دست رو میذارن روش و این گرما تولید میشه. این گرمای ببخشید تبدیل به ولتاژ میشه. پس اینا بحثای خیلی مهمی ان تو بحث هاروستینگ. میگه شما با چه سازوکاری انرژی رو بگیرید که در ادامه این پایان نامه میشه اینا رو در واقع بحث کرد. لذا اگر شما بخواید تو اون بحث چیز، حالا این الان به ذهنم اومد، اگر بخواید تو اون بحث ارائه پیشنهادات ازش استفاده کنید میتونید استفاده کنید. Good vibration harvesting energy from sound. حالا اینو ببینیم، از صدا میخوان یک سری در واقع little nanogenerators. This is an example of the kind of device that we make, and effectively what they are is an array of zinc oxide nanorods which looks a little bit like a very, very small hairbrush. When we flex it and bend it, we can generate electricity. Looking into a variety of different answers to the problem of the energy challenge in the world is important. When we had the first conversation was based in a nice restaurant in the West End of London. And the great thing about a restaurant or any sort of social venue is they're full of energy. So the cooking and the lighting and the heating is all there to keep people warm and comfortable. But also there's a lot of energy available. So at Queen Mary, I have a team of one postdoc and 2 or 3 PhD students. And what we're doing here is trying to develop the process and the processes we use to make devices. And I guess our eureka moment was when we made a device that worked. So when I got the first image of energy coming out, you kind of look at it and you think, heck, it's working, and that's cool. Here's something that's new, exciting, it's different. It's taking this idea of vibrational harvesting at the kind of nanoscale into slightly different directions. Energy harvesting microcontroller harvest energy from rubber sheet. یعنی از یک صفحه پلاستیکی. Of SOTB microcontrollers with a rubber product from our partner Rico, which can generate enough energy when we hit it to actually drive our microcontroller on a display and power the complete system. I will throw the ball at the material. The material was capable of generating the energy to power the system. We can also use it as a sensor to actually measure the force that we use to hit the material. Then we can do the calculation on the microcontroller and drive the display to show us the result. This shows how our SOTB energy harvesting microcontrollers can be used in many systems with the lowest of active mode power consumption and incredibly low leakage current as well, to provide solutions for many different energy harvesting applications. به همین سادگی یه مدل رو طراحی کردم و What this study is looking at is a brand new way of capturing wind energy, and that is through airborne wind platforms. Harvesting platforms able to capture much faster winds that are much more consistent. Coming out of Mark's study, system study, in 2010, we wanted to actually move into a phase where we were actually building prototypes and getting test data. The idea is to have NASA engaged in the technology development and then bring those technologies up to a certain readiness level to be able to push this out into the commercial sector. We're trying to do it in areas where we think NASA can really make a contribution, specifically aerodynamics and control. Just having access to some of the resources here at Langley, like our model shop and the fabric. ببینید سازوکارش اینجوریه، میتونه کاملا انرژی رو از سواحل بگیره
و یه انرژی کاملا پاک و تجدیدپذیر. ببینید مثل یه بادبان کشتی میمونه. ببینید چقدر for the project is to develop a next generation demonstrator that's in a little bit higher power range. Our current demonstrator just calculates the power produced by the velocity of the tether and the force in that tether. We've been measuring it through line speed and tension. But our next phase is to look at converting it to actual electrical power. Right now we're using a 2-line kite. In the next phase we are looking at single line configurations where we have on-board flight control where we can use one tether line and then flaps or rudders on the vehicle to steer the kite. NASA can also use these technologies for other applications like space exploration. So we're trying to look at applications of airborne wind for platforms that would be used for Mars exploration. خیلی جالب. دیدید؟ به همین سادگی. بعدی energy harvesting from Danfoss polypower. Let me show you. It works on the principle of a variable capacitor. When mechanical energy is straining the generator, we thereafter charge an electrical charge and relax it again. The electrical charge will increase significantly, thereby transforming the mechanical energy into electrical energy. This is what we are doing on this laboratory setup where we are testing our developments. In here you will see the polypower generators and how they are mechanical, strained and unstrained. On the computer screen you can see how we are actually converting the mechanical energy to electrical energy. On the x-axis we have the strain of the material, whilst on the y-axis we have the voltage. You will see that we are straining the material at a relatively low voltage. We are then charging it. Then we are relaxing. Again, and up here you will see how we actually is harvesting the excess energy and then repeating the cycle. No doubt that the technology has a bright future within renewable energies. خب بعدی رو بریم. اینم گفته unipolar symmetrical electrostatic generator from energy harvesting. اینم این بحث کاملا برقی. حالا میخوام ببینیم کاربرد مکانیکیش کجاست، یعنی پرکتیکال کجا استفاده میکنه. ما زیاد چندان با این بحثه برقی نداریم. ارتعاشات رو ببینیم. ظاهرا مباحث برقیه. اینم بحث ترمو الکتریک انرژی هاروستینگ فکر کنم حالا مشابهش دیدیم. آها مثلا ببینید این اومده در یک چراغ حرارتی، چراغایی که قدیم ازشون استفاده می‌کردن برای روشنایی.
اومده در واقع هیت سینک رو بالاش گذاشته که انرژی رو بگیره ازش. البته اینا به صورت یک کار دستی به حساب میاد، ولی میتونه استارت آپی باشه برای کارهای بزرگتر. بنابراین اینا رو نباید دست به کم بگیریم. مثلا یه فندک زیرش روشن کرده و انرژی گرمایی به انرژی در واقع دینامیک و حرکتی تبدیل میشه. خیلی جالب بود. جالبه که این انرژی هم در خودش سیف بود. خب energy harvesting using micro vertical axis wind turbine. این در واقع برای وین توربین، ببخشید این برای توربین های بادیه. ببینیم اینم با مباحث برقیش کاری نداریم. خب بریم جلوتر ببینیم این توربین باد با چه فرمتی کار میکنه. آها به این صورته 4 تا پره داره و باهاش یه چراغ LED رو روشن کنه. اینا ورتیکال توربین به اینا میگن، توربین هایی که به صورت عمودی کار میکنن. الان یه چیزی بگم بهتون، الان همین یه دونه از این پره ها میتونه نقش یه صفحه کرو رو بازی کنه یا یه پوسته رو بازی کنه. منظورم این هست. بله همین که اینجا شما میبینید میتونه یه پوسته یا یه کرو باشه. بعدی رو ببینید. Introducing Harmony VAWT, a brand new vertical axis wind turbine. خب حالا ورتیکال توربین ها به این صورت هم هستن، به این شکل می‌بینید. البته یعنی شما توی دور اطراف خودتون میتونید از هر چیزی انرژی تولید کنید. ما خیلی انرژی های پرتی داریم دور و برمون که اتلاف میشن، اونا رو شما میتونید کاملا بردارید ازش استفاده کنید و انرژی سیو کنید، یعنی بهینه سازی مصرف انرژی. ببینید چقدر جالبه. پس ارتعاشات به نوبه خودی چیز بدی نیست. ما اصلا چرا بیام ارتعاشات رو دمپ بکنیم؟ بیام ارتعاشات به جایی که دمپ کنیم انرژی تولید کنیم. ببینید چه مکانیزم ساده ای داره. واقعا احسنت داره. ببینید به چه سادگی
ولی در این حال کاملا حرفه‌ای طراحی شده. ببینید مدل طراحی شده حالا در اسکیل یعنی باد از هر طرف بیاد میگیره. حالا در کشورهای اسکاندیناوی این میتونه خیلی کاربردی باشه، چون معمولا اونجا باد و بارون و هوای در واقع ابری خیلی هست. خب اینو ببینید. Dual bank and fast transfer mode energy harvesting. حالا اینم در واقع اینجوری هم مثل یه بحث تخصصی کاملا برقیه. اینکه بخوایم اپلیکیشن مکانیکش رو ازش استخراج کنیم یه خورده سخت. خب بعدی رو ببینیم. این electromagnetic vibration energy harvesting devices. ببینید اینو خب اینو دیده بودیم تو پارت اول شبیه شد. Resonant frequency energy. So if you get a standing state, it is available. In line, that is my input as on something completely. We have also longitudinal propagation of waves, not only transverse propagation of wave. Here we see something different, and I like to show that to you. It's quite bright, so I have to zoom in. We have standing waves. That means you have a running of waves along the line. They have an intermittence in between where you have dark and when you have bright sides. So technically, the dark sides are the valley of the waves of both. بریم بعدی. این یه تیری یه سرگیر داره که میخواد ازش انرژی گیره. بنابراین این سازه‌ای هم که ما توی پایان نامه بررسی کردیم هم میتونیم بس کنیم واسه انرژی هاروستینگ. بعدی رو ببینیم. Harvesting, first of all, is no damage. Many people ask me what we will do. I will move the jumper from solar cell to thermoelectric generator. بیشتر بحثای طراحی مدارش رو توضیح میده، به درد ما نمیخوره. اینو ببینید. اینم بحث کاملا برقیه. اتمسفریک انرژی هاروستینگ اینو ببینید. About electric atmospheric, I want to announce the availability now and structure elevated air in a small use by for the Tesla coil. I use a GDT as well. This is a very silent and very efficient way to produce high voltage. However, it is not the cheapest way, to be honest with you. But however, field just air then of 20 centimeter with one electrode from 29 kilovolt. I want to show you this curious circuit for you can see through the circuit
دیگه آخراش هستیم. اینا رو بگیم Here is the guy with the Swiss accent. We directly to the power grid, borderline between too low power by definition. It is even worse. The یه سری هم من سعی میکنم اینجا تصاویرشو نشون بدم که خیلی کاربردیه و ختم این جلسه رو اعلام کنیم. یه بحث تایدل تورباینا هستن. عنوانشو خواستید میتونید تو اینترنت سرچ بکنید که گفتم داخل دریا میذارن و باهاش میتونن امواج دریا دیگه همیشه هست. اونا رو به صورت مکانیکی توسط این توربین ها به ولتاژ تبدیل کنن و بشه از برقش استفاده بکنیم. یه بحث دیگه ورتکس تورباینا هستن که اون هم کاربرد خاص خودش رو داره. من حالا ورتکس تورباین رو اینا هم برای گردابه هایی که جریان ایرودینامیک حالا یا سیالات دینامیکی هست، دینامیک سیالاتی هست، معمولا یه چنین چیزی. حالا بزنیم عکس لود بشه. به خاطر اون گردابه‌ای که ایجاد میکنه، حالا این فکر کنم خیلی قشنگ‌تر باشه. جریان از یه سمت میاد و از یه سمت خارج میشه. یعنی از یه سمت جریان آب میاد، سیال حالا هر چیزی هست، سیال یا گاز یا مایع است، میاد و از یه طرف خارج میشه. این چرخشی که اینجا پیدا میکنه این پره ها رو میچرخونه و باعث میشه که این پره ها در اثر چرخش انرژی مکانیکی به انرژی الکتریکی تبدیل بشن. که حالا من دیگه مثالاشو اگه بخوام بزنم زیاده. اینجا دیگه انواع و اقسام توربین ها رو میشه مثلا دید. حالا توربین های بادی که از گذشته بودن، میگم شکل ها و تایپ های متفاوتی هست. حتی مثلا یک سری توربین های پلتون یا کپلان یا فرانسیس، اینا انواع و اقسام حالا توربین ها هستن که بازم از اینا انرژی میگیرن. یه وقت فکر نکنید که کاری که شما تو کانال انجام میدید کار خیلی خوشگل. نه، اینا نمود خارجیشه. اینا در واقع اپلیکیشنش هست. اپلیکیشنش در واقع تو بعضی انرژی هاروستینگ میتونید جا پیدا بکنید. اینکه صرفا انرژی رو ما دمپ بکنیم چندان کار خاصی نکرد. این تو بحث توربین ها بود. Comparison of Pelton, Francis and Kaplan turbine. بحث قشنگیه. میتونید اینو تو یوتیوب ببینید. من دیگه توضیحی راجبش نمیدم. اینم همینطور Classification of Turbine، انواع و اقسام توربین ها رو آورده توضیح داده و خیلی میتونه بهتون دید بده کاربردها کجاست، کار چیه، مثلا ارتعاشات چرا هست چرا نیست. اینا رو در واقع میشه از اینجاها متوجه شد. و یک سری توربین های دیگه هم به تازگی درست کردم، مثل توربین های بدون پرده به این صورت هستن. اینا در واقع کارشون اینه که ببینید به صورت یه حالا میشه گفت یه پرده هستش که حرکت میکنه و انرژی رو، باد رو و مکانیک رو یه جورایی تبدیل میکنه به ولتاژ و برق و الکتریسیته. اینا رو خواستید حالا با دیتیل میتونید وارد این مبحث در واقع توربین ها بشید و اونجا کامل ببینید. میگم انواع و اقسام توربین ها هستن که اینا کاربردهای یه جورایی ارتعاشات هستن. اینکه ارتعاشات به نوع خودش بد نیست. Welcome to my YouTube channel, Base Mechanical Engineering. In this video, I teach you classifications. It's based or it's according to the types of energy. خب اینم توضیحات علی انواع و اقسام توربین هاست که اگه خواستید میتونید مراجعه کنید به یوتیوب. خب من جلسه آینده انشاءالله تعالی شروع میکنم مدل سازی ریاضی رو کامل با دیتیل تا اونجایی که نیاز هست. میگم بهتون تا اونجایی که نیاز هست بهتون میگم. ممکنه بعدش سوالاتی براتون پیش بیاد، ممکنه به سوالات خیلی از سوالاتتون پاسخ بده بشه. بنابراین احتمال هر دو حالتش هست.
بنابراین این فصل مدل سازی رو اگه ما بتونیم به خوبی خوب جمع بکنیم به نظر من خیلی خیلی میتونیم جلو. یه قسمت هایی از این کار نیازه که من قبلش یه سری حل دستی با خودم داشته باشم که بتونم اون لابلا جزئیات و پارامترهایی که خیلی میتونه کلیدی باشه رو هم به شما گوشزد بکنم که میتونه راهگشا باشه. تو بحث مدل سازی ریاضی نیاز یه خورده ارتعاشات بلد باشید، نیاز یه خورده کامپوزیت، درس کامپوزیت رو پاس کرده باشید، درس ارتعاشات رو حدالمقدور تو لیسانس اگر هم توی ارشدم پاس کرده باشید که خیلی بهتون کمک میکنه. خلاصه دیگه یه خورده تئوری ورق پوسته رو نیاز هست بدونید، البته نه زیاد ولی یه اندازه‌ای که کارتون رو راه بندازه چرا نیاز هست بدونید. و خدمت شما عرض کنم یه خورده مباحث محاسبات عددی رو لازمه، رانج کوتاه، اینا رو من حالا براتون مفصلا تو این قسمت‌ها توضیح میدم. به طور کامل بهتون بگم تا الان هرچی اومدیم قصه بود، مقدمه بود که توضیح بدیم که چیه داستان. تازه تو مدل سازی وارد اصل موضوع میشیم، اونجا میخوایم بحث رو بشکافیم و ببینیم داستان از چه قراره. بنابراین یه خورده باید صبر و حوصله به خرج بدید. یه جورایی کمر داستان توی این فصل مدل سازی شکسته میشه و اون غول بزرگ یا اون قورباغه زشت رو به قول بیریانتیویسی ما اینجا قورت میدیم دیگه. ما بقیه داستان دیگه دست شما هست. کد نویسی مدل ریاضی یه خورده آره سخت هست، آسون نیست. حالا سخت هم نیست، آسون هم نیست. یه خورده باید بک‌گراند کد نویسی تو مطلب رو بلد باشید. من لابلای اونجا هم به شما این سری توضیحات رو میدم نیاز باشه، نه به صورت دیتیل ولی نیازی که اون لحظه برطرف بشه رو میدم و انشالله امیدوارم که بتونیم جلسات بعدی رو با قوت هرچه تمامتر به پیش ببریم و با آرزوی موفقیت برای شما امیدوارم که همیشه شاد و سربلند باشید. خدا نگهدار.